3 تکنیک جزوه نویسی که هیچکس بهت نمیگه. پارت 2. امروز میخوام بهت یاد بدم که چجوری جزوه منحصر به فرد خودتو داشته باشی، پس بدون معطلی مواد لازم. قبل از اینکه وارد اصل مطلب بشیم خواستم مهمون جدید اتاقمو بهتون معرفی کنم. این خانم خوشگل یه مدتی قراره که پیش من سپری کنه. اگه پارت 1 این ویدیو رو دیدی باید بگم که امروز میخوایم با تقسیم بندی خلاقانه جزوه‌مون رو لول آپ کنیم. سمت چپ جزوه رو اختصاص دادم به لغات انگلیسی و معنی‌هاشون. سمت راست جزوه رو اختصاص دادم به آناتومی. اینجا نکته‌هایی رو می‌نویسیم که خیلی کوتاه، مهم و فرارن. توی بدنه جزوه مفاهیم خیلی مهم به این درس رو می‌نویسیم و با فلش مشخص می‌کنیم. البته اگه شما می‌خواید مثل من اینکی نشید بهتر که انقدر ریز ننویسید. از اول ویدیو که به نظرم جاش خالی بود. توی کامنت‌ها بهم بگو جزوه نوشتن چقدر روی درس خوندن تأثیر میذاره.